درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 15 آبان 5 نوامبر 2024 هست و بالاخره انتظارها به پایان رسید و 47مین دوره انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، انتخابات 47مین دوره انتخابات ریاست جمهوری آمریکا آغاز شد. امروز روز 5 نوامبر، روز سرنوشت‌سازی، روزی که ماهاست همه در انتظارشند که بالاخره تا چند ساعت دیگه، شاید تا کمتر از 12 ساعت دیگه، مشخص بشه که رئیس جمهور بعدی آمریکا کی هست، دونالد ترامپ یا کامالا هریس. و آخرین تلاش‌های انتخاباتی رو من اینجا، آخرین تلاش‌هایی که نامزدها کردن و آخرین صحبت‌هایی که در فضای مجازی به خصوص در توییتر شده رو من براتون آماده کردم. یه گزارش کوتاهی خواهد بود. این 32مین گزارش اپوزیتی است که خدمتتون تقدیم میکنم در ارتباط مشخصا راجع به همین انتخابات آمریکا. نمیشه راجع به چیز دیگه حرف زد، یعنی فکر نمی‌کنم کسی اصلا حوصله گوش شنوا برای حرفای دیگه‌ای داشته باشه، برای خبر دیگه‌ای داشته باشه. برای همین خبرهای ایران فعلا میذاریم کنار و فقط امروز این برنامه رو من اختصاص میدم به این گزارش آخرین تحولات و آخرین اتفاقات و در ضمن بهتون بگم که من بیدار میشینم تا زمانی که نتیجه انتخابات اعلام میشه. اگه تا 1 و 2 تا وقتی من تونستم بیدار بمونم نتیجه انتخابات اعلام شد، یه لایو هم اون موقع خواهم رفت، براتون برگزار خواهم کرد. خب بریم به سراغ اخبار. یه خورده از اخبار دیروز شروع میکنیم. دیروز من چون برنامه نداشتم، خب موضوعی که دیروز در توییتر خیلی توجه جلب کرد حمایت جو روگن بود از دونالد ترامپ، که گفتن که خب جو روگن هم توی یک برنامه، یعنی توی مصاحبه با ایلان ماسک، 1.5 میلیون تقریبا پست در این ارتباط توی توییتر انجام زده شد توسط کاربران مختلف و میبینید تصاویرشو. و جالبه که جو روگن که به هر حال پادکستر هست و اصلا از توی این رسانه نبود، از توی رسانه ها بیرون نیامده، خبرنگار هم نبوده، مدرسه خبرنگاری هم نرفته، ولی یه دفعه تبدیل میشه به یکی از پر مخاطب ترین برنامه ها در آمریکا، شاید در تاریخ آمریکا بگم در این حد. خیلی واقعا این برنامه خبری، برنامه به هر حال بحثایی که میکنه بحث سرگرم کننده نیست فقط، یعنی بحثایی نیستش که آدمایی که میاره و اینا فقط جنبه سرگرمی نداره، محتوای خیلی قوی داره و از این نظر میگم بی سابقه است. مسابقه کرد با ایلان ماسک. این مسابقه با ایلان ماسک، این اسکرین شاتی که من گرفتم بودم 15 ساعت بعد از این مسابقه است، نزدیک 6 میلیون خورده ای تا اون موقع بازدید شده بود، بازدید داشته. اینا رکورد همش واقعا. و توی این مصاحبه از برای قبلش هم مشخص بود که هوادار دونالد ترامپ است، ولی خب اینجا قشنگ خیلی رسما هواداری خودش رو اعلام میکنه از دونالد ترامپ. خب اونور ایلان ماسک هم که هواداری خودش رو قبلا اعلام کرده بود. به هر حال افرادی که اومدن ترامپ رو حمایت کردن توی این انتخابات کاملا متفاوته با 4 سال پیش و 8 سال پیش. یه جو دیگه ای هست، برای همین افکار عمومی آمریکا خیلی این بار بیشتر همراه با ترامپ تا 4 سال پیش، تا 8 سال پیش. و دیگه اون سم رسانه‌ای، بگم اون اثری که رسانه ها داشتن دیگه از بین رفته و رسانه ها شدن همین جو روگن و مگان کلی اومده بیرون، بر خودش کانال یوتیوب زده، تاکر کارلسون اومده بیرون از فاکس نیوز کانال یوتیوب زده و اینا همشون اتفاقا طرفدارای ترامپ هم هستن. و میخوام بگم که از دست رسانه ها در اومد این قضیه، از دست فاکس نیوز و CNN و MSNBC و NBC و اینا در اومد. خبر بعدی اتفاقا راجع به NBC است. خب توی اون برنامه SNL Saturday Night Live کامالا هریس شرکت کرد و خب به نوعی تبلیغ در انتخابات بود، چیزی که این رسانه ها مدعی هستند که مستقیما از هیچ نامزد هیچ وقت حمایت نمیکنن یا قوانین آمریکا مثلا بهشون گفته که نباید این کار بکنن
ولی چون این کاری کرده بودن مجبور شدن یه ادورتایز یا یه آگهی انتخاباتی ترامپ رو هم پخش بکنن که این هم موضوع مورد توجه امروز صبح کاربران توییتر بود. چند صد هزار پست در این ارتباط زده شد و موضوع بعدی راجع به آخرین همایش یا رالی ترامپ بود که ساعت 2 صبح بود. یعنی مثلا نمیدونم این آدم چقدر انرژی داره از این رالی به یه رالی دیگه. 2 صبح در فکر میکنم میشیگان هستش که آخرین رالیشو برگزار میکنه. یه سخنرانی خیلی قشنگ هم اونجا میکنه. من یه تیکشو براتون میذارم. این تصاویر رقص ترامپ هست. من براتون الان میذارم. تصاویر رقص ترامپ هست توی همین ساعت 2 صبح اینجا. هم میگن این 80 سالش نه بیا. این هم انرژیش. به هر حال از این جمعیت هم داره انرژی میگیره. و اما یه صحبت خیلی جالبی کرد اینجا که به نظر من جای شنیدن و جای توجه داره. شاید تاریخی است. از نظر من تاریخی است. با هم میشنویم اینو و بعد برمیگردیم این صحبت. But go out today and vote. And I guess 7 o'clock or whatever time it is, doesn't matter. And we're going to have the greatest victory in the history of our country. And as your president, I will fight for you every single day with every breath in my body. Together we will save this country, this great country that we love. We will defeat the corrupt system in Washington. Because I'm not running against Kamala. I'm running against an evil Democrat system. These are evil people. I wasn't running against Biden either. He was stuck in a basement. I didn't even run against him. I mean, no, we're running against a very evil system, and we have to defeat that system, and America's future will be an absolutely incredible one. But go out today and vote. And I guess 7 o'clock or whatever time it is, doesn't matter. نکته خیلی مهم و جالب که واقعا مثل رویا میمونه فقط برای من این هستش که ترامپ داره میگه که بریم مثلا ساعت 7 صبح رای بدیم. ساعت 2 صبح این سخنرانی داره میکنه و میگه که خب امروز برین رایتون حتما بدین. ما با هم من اینو بهتون میگم که من برای شما میجنگم. نمیگه من برای شما کار میکنم، میگه من برای شما میجنگم. و این جنگ با کیه؟ ترامپ داره با کیا میجنگه که در ادامه میگه که به پشتوانه شما من این نظام فاسد رو شکست میدم. ما با هم گفتش که ما با هم این نظام فاسد در واشنگتن رو شکست میدیم. گفت من رقابت با کاملا یا حتی بایدن هم نداشتم. رقابت من یا اون جنگ من با این نظام فاسده. و این به هر حال موضوعی هستش که قبلا بهش میگفتن تئوری توطئه. میگفتن نه اینجوری نیست. اونم رئیس جمهور آمریکا خودش داره کاراشو انجام میده. ولی خب الان دیگه خیلی علنی شده و نامزد ریاست جمهوری آمریکا داره خودش میگه که یک نظام فاسد شیطانی در واشنگتن هست. این همون نظام فاسدیه که همون نظام شیطانیه که آخوندها هم در ایران سر کار آورده. بسیار از انقلاب‌ها رو در دنیا به وجود آورده، کودتاهای مختلف و در خود آمریکا بلاهای زیادی به سر مردم آمریکا آورده و حالا الان داره دیگه مستقیم و رسما صدمش به مردم آمریکا میخوره. به هر حال این که ترامپ داره میگه که 5 نوامبر 2024 هست، یادتون باشه این روز رو، داره میگه که من دارم میرم تو کاخ سفید، میرم واشنگتن برای اینکه این نظام فاسد رو از بین ببریم با هم دیگه با هم. و از نظر من این قسمت صحبتش خیلی جالب و قابل توجه بود. و اما خبر بعدی حمایت مگان کلی بود تو یکی از همین، حالا قبل از این رالی، تو رالی قبلیش فکر می‌کنم تو ایالت جورجیا بود. اونجا مگان کلی میاد و اونم خیلی سخنرانی قشنگی میکنه اونجا و از ترامپ حمایت میکنه و به هر حال انقدر میگفتن ترامپ ضد زن هست و وای زنها بدبخت میشن اگه ترامپ بشه رئیس جمهور اینا. خب به هر حال مگان کلی کسی هستش که جنبش میتو اگه اسمش شنیده باشین
که جنبشی که زنهایی که مورد سوء استفاده جنسی قرار می‌گرفتن یا بهشون دستاوردی میشد تو سر کار این ور اون ور و از روی خجالت و از روی مناسبات کاری اینا جرئت نمی‌کردن این حرف بزنن، این مگان کلی جزء اولین کسانی بود که این جنبش رو، یعنی ایشون وقتی اومد گفت خب بقیه هم اومدن. البته قبل از ایشون که اون یه فیلمی هم راجبی ساختن راجب این موضوع، قبل از ایشون بوده شاید 10 سال قبلش رودی بختیار بود که در فاکس نیوز یه پیشنهاد یعنی اون رئیسش خیلی اذیتش کرد و دقیقاً مسئله هم همین سکشوال هراسمنت بود و اون اونجا رفت سو کرد، شکایت کرد بر علیه فاکس نیوز و فاکس نیوز باخت اون سو رو یا ستل کردن باش. به هر حال میخوام بگم که قبل از همه رودی بختیار شروع کرد و مگان کلی هم خب خیلی رسمی اینو اومد مطرح کرد توی رسانه‌ها و بعدم فکر میکنم تو CNN بود اومد بیرون و الان یه کانال یوتیوبی داره برای خودش. حالا اینجا اومد از ترامپ حمایت کرد و من این ویدیوشو واقعا میذارم براتون که ببینین چون لحظه قشنگی بود اینجا که اومد، خیلی قشنگ و اینجا سخنرانی خیلی قشنگی هم کرد. حالا من دیگه سخنرانیشو براتون نمیذارم و میریم به سراغ خبر بعدی و اون نتیجه انتخابات نوادا بود. یعنی این ارلی ووتینگ خلاصه راجبه اینم بوده، 1 میلیون خورده ای توییت شد در این زمینه یا پست گذاشته شد در توییتر در ارتباط با همین رأی دادن. حالا با موضوع نوادا بود ولی خب به طور کلی در مورد شرکت در انتخابات بود. تا دیروز نتایج نظرسنجی ها تا دیروز یعنی تا قبلش یه خورده میگفتن که اینا نزدیکن به هم و رقابت نزدیک دارن با هم، ولی دیروز دیگه تقریبا این تصاویر اومد بیرون و میگفتن که 61% ترامپ جلوتره یا اونم 61% ترامپ 38% اونو و این مپا اینا مال دیروز هست، این تصاویری که میبینید و در ادامه از این تصاویر مشابه به اینم منتشر شد در توییتر و فضای مجازی به طور کلی که ترامپ برنده است. اون 47 هم البته 47مین رئیس جمهور ایالات متحده است و یه ابتکار جالبی هم که ایلان ماسک داشت اینه که امروز دکمه لایک به این شکل پرچم آمریکا یا مثلا به شکل یه صندوق رای با شکل پرچم آمریکا در میاد وقتی لایک میکنید پستای مربوط به انتخابات باشه. این هم خیلی مورد توجه کاربران قرار گرفت و خیلی پستای زیادی شد و نتایجی که یعنی الان برای نتایج که زود هست البته برای اعلام نتایج، ولی الان این آمارها داره ارائه میشه که الان ترامپ انقدر جلوتره و احتمالاً برنده قاطع این انتخابات خواهد بود. تا الان این خبرها من مقایسه میکنم با 4 سال پیش. 4 سال پیش از اول وقتی خبرها رو میدادن هیچ وقت ترامپ از بایدن جلو نیفتاد توی خبرها، ولی الان دیگه دارن وقتی که اینجوری میگن من فکر نمیکنم که دیگه جایی برای تقلب مونده باشه، فکر نمیکنم. و این هم تصویر آخر هستش که هدکوارتر ترامپ هست. هدکوارتر ترامپ هستش که ترامپ و ملانیا توش همسر ترامپ ظاهر میشن و اونجا اون خانمی که اونجا هست یا مسئول هست اونجا خلاصه میاد میگه که خیلی جو و روحیه خوبه و جلو هست ترامپ. و به عنوان آخرین تصویر امروز این تصویر رو براتون میذارم که این هم یک توییت جالبی بود، توجه من جلب کرد. نوشته We can disagree and still be friends. ما میتونیم موافق نباشیم با هم ولی دوست باشیم. این پیام به همه ماست. همه ما باید اینو در نظر داشته باشیم که ما میتونیم با هم موافق نباشیم ولی دوست باشیم. به خصوص راجب هواداران کاملا و ترامپ دارم میگم. اون جنگی که ترامپ میگه در یه سطح خیلی بالایی داره اتفاق میفته. ما توی اون جنگ نیستیم واقعا. اونا خودشون بالاخره پیروز میشن، شکست میخورن، اون بالا داره اتفاق میفته. ما تنها کاری که میتونیم بکنیم همین رأی دادن است و این
رابطه های دوستیمون رو نباید خراب بکنیم، از بین ببریم به خاطر این موضوع. و خواستم بگم حتی روابط خانوادگی من دیدم بعضی جا به هم ریخته، به هم میریزه. یه مواظب باشیم، دلم نگران نشکنیم. سپاسگزارم از توجهتون و تا ساعتی دیگر ببینیم که نتیجه انتخابات رو اگه تا ساعت 1 و 2 صبح اینجا، الان ساعت 3:30 بعد از ظهر، اگه تا مثلا تا 12 ساعت دیگه اگه اعلام شد نتیجه قطعی، من یک لایو دیگه میذارم. فکر میکنم اگه اینجوری بره جلو، چون اگه اختلاف خیلی زیاد بشه دیگه نتیجه قطعی رو اعلام میکنن، خیلی زودتر اعلام میشه دیگه، به این نتیجه میرسن که مثلا اگه این ایالت و این ایالت، اگه بقیه رأی ها هم شمرده بشه بازم نمیرسه به اون. بعضی وقتا اینجوری میان زودتر نتیجه رو اعلام میکنن، ولی خب حالا هر وقت که نتیجه قطعی اعلام شد من یه برنامه زنده دیگه براتون برگزار خواهم کرد. تا دیداری بعد، بدرود.